سلام، من علیرضام و خوش اومدین به اولین ویدیوی کانال یوکاپ. سلام بر بچه، خوش اومدین به اولین ویدیو از کانال یوکاپ. توی این کانال ما قراره راجع به فوتبال اروپا صحبت کنیم و تمرکز اصلیمون هم بذاریم روی 5 لیگ معتبر اروپایی و حالا اتفاقای دیگه هم اگه مهمی در فوتبال بیفته، مثل حالا جام جهانی باشگاه‌ها که اخیراً بوده، خب اونا رو هم 100% پوشش میدم. ولی اصلش اینه که قرار راجع به فوتبال یکم با هم گپ و گفت داشته باشیم، اینکه آقا چه اتفاقاتی افتاده، بازی‌ها چه جوری بود، چرا فلان تیم باخت، چرا فلان تیم داره اینقدر خوب پیش میره، چرا فلان تیم افت کرده و اینجور اخبار و حواشی رو هم همچنین دنبال می‌کنیم. حالا مهمترین اخباری که قرار دنبال کنیم فعلا نقل و انتقالات. خیلی بعضی باشگاه‌ها واقعا تو نقل و انتقالات مثل لیورپول، مثل آرسنال واقعا خیلی قوی عمل کردن، خیلی فعالن و راجع به اینجور مسائل قراره خب با هم صحبت کنیم. من نظر و تحلیل شخصیمو میگم، قرار نیست همه چی اینجا درست باشه، 100% حتما اینجا همه چی درست نیست، 100% با میل همه افرادی که این ویدیو رو دارن میبینن نیست، اما خب من نظر شخصیمو میگم، میخوایم با هم صحبت کنیم، شما کامنت میذاری، با هم تحلیل میکنیم و فوتبال اروپا رو زندگی میکنیم. علاقه شخصی هممونه و دوست داریم پیش ببریم. حالا بهانه‌ای که اولین ویدیو رو این تایم گذاشتم، من خب حالا اینجا فقط میگم شاید تو ویدیوهای بعدی اصلا مطرحش نکنم، من آرسنالیم و خب اولین اتفاقی که افتاد و مهمترین اتفاقی که الان داره میفته اینه که ویکتور گیوکرش تقریبا انتقالش قطعی شده. خب ببینید، بعد از مدت‌ها که آرسنال واقعا دیگه کمبود یه مهاجم نوک حرفه‌ای رو داشت، یعنی شاید اگه بخوایم خیلی دقیق‌تر نگاه کنیم به قضیه، بعد از فن پرسی دیگه کسی نمیاد. مثلا اوبامیا یه تایمی بود خب خوب بود، یا لاکازت اصلا نمیشه گفت واقعا در اون حد و اندازه یه مهاجم با شم گلزنی بالا، کسی که بتونه کارو در بیاره، خب نبود توی آرسنال و ببخشید. و خب الان با اومدن ویکتور گیوکرش، اگر اونجوری که تو اسپورتینگ لیسبون تا این دو فصل اخیر کار کرد، تو 66 بازی 68 تا گل زده و خب یه آمار واقعا خیره کننده است. اگر بتونه آمار تو آرسنال تکرار کنه، خب آرسنال خیلی میتونه واقعا شانسش برای قهرمانی واقعا زیاد میشه. آرسنال تیمی بوده که این سالها همیشه به دنبال قهرمانی بوده، در تعقیب قهرمان بوده، اما امسال با تیمی که داره میبنده و خیلی بخش زیادش رو هم انجام داده و دیگه آخرین تیر اصلی که در واقع میخوام بزنن هم ویکتور گیوکرش هست، خب دیگه یه تیم واقعا قهرمان رو داره میبنده. همیشه آرسنال از عدم ثبات رنج بود، مخصوصا تو باکسینگ دی و روزای سخت فصل که حالا چمپیونز لیگ بود، اف ای کاپ بود و لیگ هم بود، آرسنال همیشه کم می آورد و اون کم بوده حالا یا بازیکن یا انگیزه رو داشتن. ولی این فصل واقعا متفاوته. میکل آرتتا بعد از 5 فصل ناکامی، که واقعا نمیشه گفت ناکامی، یعنی از نظر بنده تیمی که مثلا تا چند سال پیش میم بود که همش چهارم میشه، یا بعد از اینکه آرسن ونگر رفت که همش میگفتن ونگر چهارم میشه، بعد از اینکه ونگر رفت واقعا همون جایگاه چهارم رو از دست داد، چند فصل به لیگ اروپا رفت و اینها، واقعا به این حد رسیده که مثلا رئال مادرید رو میاد حذف میکنه توی یک چهارم نهایی لیگ قهرمانان، یا اینکه مثلا برای مقام دومی خب مقام قهرمانی میجنگه و 3 سال پشت سر هم دوم میشه. واقعا اینا اتفاقی نیست، اینا واقعا پروگرسیه که آرتتا داره پیش میبره. ولی خب هوادارهای تعداد خیلی زیادشون فقط قهرمانی میخوان، یعنی اون فقط قهرمانی، یعنی اگه آرتتا مثلا یه اف ای کاپ برده، حالا یه اف ای کاپ هم پارسال میگفتن خب خوبه همین پیش بمونه اینجا. ولی الان میبینیم که خدمت شما عرض کنم هوادارا ناراحتن یه سریاشون و یه سری هم واقعا مثل من و حالا خیلی دیگه منتقدام همینطور، مثلا تیرنی هالی واقعا راضی از روند خودش تو مصاحبه اخیرش اعلام کرده بود که ما واقعا آرتتا خیلی خوبه، شخصیت فوق العاده، بهترین عملکردی که تا الان میتونسته داشته باشه رو انجام داده و خب امسال هم قهرمان میشه. حالا اون قطعی میگه، منم میگم که کارش خیلی سخته البته، یعنی عملکردی که لیورپول تو بازار نقل و انتقالات داشته پس از قهرمانیش، یا بازسازی که منسیتی داره انجام میده، خب واقعا کار آرسنال سخت میکنه، اما آرسنال هم نشون داده که با قدرت پا قدم به میدون گذاشته. خب حالا برگردیم به نقل و انتقالات و گفتم که بهانه این ویدیو قطعی شدن انتقال ویکتور گیوکرش بوده. مسئله رو در نظر بگیرید که اینجور به نظر میاد تاریخ دوباره داره تکرار میشه، یعنی میکل آرتتا که یه زمان دستیار گواردیولا بود تو منچستر سیتی، انگار دوباره داره از اون دست گواردیولا کپی برداری میکنه
گواردیولا هم یک همچین جوی رو چند سال پیش تجربه می‌کرد. البته اونها همیشه قهرمان می‌شد، اما با توجه به تیمی که گواردیولا ساخته و با توجه به هزینه‌ای که سیتی انجام داده بود و اون همه بازیکن، یعنی 2 تا تیم 3 تا تیم آماده یا حتی داشتن. یعنی مثلا یادم میاد یه گزارشی یه بار از مورینیو گرفته بود، هم گفته بود اون زمانی که سرمربی منچستر یونایتد بود، گفته بود که آقا شانس اول قهرمانی منسیتیه، شانس دوم لیورپول، شانس سوم تیم دوم منسیتیه. و واقعا هم همینجوری بود. واقعا یک اسکواد خیلی کامل پرقدرتی رو داشت، قشنگ میتونه اول تا آخر فصل با بالاترین توان رقابت کنه. اما خب فقط گواردیولا خدمت شما عرض کنم که لیگ رو میگرفت، لیگ انگلیس رو میگرفت، 4 یا 5 دوره پشت سر هم متوالی اونا لیگ رو گرفتن، یک واقعا کار بی سابقه توی تاریخ پرمیر لیگ. اما خب لیگ قهرمانان رو نمیتونستن بگیرن و ببینید هوادارا بالاخره همیشه یه جا دلیلی برای نارضایتی پیدا میکنن. تو آرسنال اگه شما رئال رو هم حذف کنید 3 سال پشت سر هم نایب قهرمان بشید میگن چرا هیچ جامی به دست نمیارید، و توی سیتی هم حتی اگه پشت سر هم قهرمان بشید همه میگن که چرا لیگ قهرمانان. و البته نظر منتقدا هم روی گواردیولا بود. خب میگفتن اون با بارسا تونسته این کارو بکنه، اما اون زمان چون مسی، ژاوی، اینیستا بوده این عمل انجام داده و دیگه حالا تو بایرن هم نتونه استقرارش کنه، تو پنزیتی هم پس نمیتونه. یعنی گواردیولا اون مربی بزرگ نیست و صرفاً بازیکن‌ها بودن که این کار انجام دادن. اما خب گواردیولا بالاخره این رو ثابت کرد، اما با یک استراتژی خیلی دقیق، خیلی مشخص، خیلی فکر شده که میکل آرتتا هم دقیقاً همین کار رو داره انجام میده. حالا بگیم که چجوری این اتفاق چگونه تو منچستر سیتی رخ داده و تو آرسنال چجوری داره پیش میره. اگر یادتون باشه زمانی که گواردیولا اول کار اومده بود تو منچستر سیتی، روی یکی از مهره‌های بزرگ تیم خط کشید و گفت باید عوض بشه. اون کس نبود جز جو هارت یه دروازه‌بان 100% مطمئنی نبود، همیشه بالا و پایینی‌هایی داشت، همیشه اشتباهاتی رو داشت، اما بالاخره چون سالهای سال توی منچستر سیتی بود، چون با مربیای قبلی و تو دوران شروع اوج منچستر سیتی با کمپانی و برناردو سیلوا و فرناندینیو اینا بودن، یک مهره خیلی مهم بوده توی، خب از اونجایی هم که انگلیسی بوده، دروازه‌بان اول تیم ملی انگلیس بود، بین طرفدارا محبوب بود. اما گواردیولا یک ویژگی اصلی برای دروازه‌بان مد نظرش بود و اونم بازی با پا بود. و انقدر گشتن اول براوو رو گرفتن. خب براوو این نشون داده بود که بازی با پاش خوبه توی بارسا، و بعد رو هم ادرسون رو گرفتن که خب ادرسون هم واقعا هنوز هم جزو یکی از بهترین دروازه‌باناست که بازی با پای واقعا فوق‌العاده‌ای داره و اون ویدیوی معروف هم دیدین که حتی تا وسط زمین میاد و چند تا پاسکاری با بازیکن‌ها میکنن و واقعا میشه بهش اتکا کرد تو زمینه بازی با پا. آرسنال هم همین کارو کرد. آرسنال تا این سال دروازه‌بان بدی نداشته. شزنی واقعا دروازه‌بان خوبی بود، رمزل واقعا دروازه‌بان خوبی بود. اون سال‌های قبل‌تر که حالا پتر چک بود و واقعا بالاخره بعد از مدت‌های دروازه‌بان تراز اول داشت آرسنال. اما باز هم همین بحث بازی با پا و میگم یه جورایی کپی از استراتژی گواردیولا آرتتا رو اذیت می‌کرد و اونا گشتن و بالاخره دروازه‌بانی پیدا کردن به اسم داوید رایا توی 2 فصلی که توی آرسنال بوده واقعا خوب نشون داده و خب بازی با پاش خوب بوده، ثبات بالایی داشته، بهترین دروازه‌بان فصل گذشته لیگ انگلیس هم شد و می‌بینید که آرسنال از همون اول از هم خط دروازه پیش گرفته قضیه رو. برمیگردیم به میایم یه خط جلوتر، خط دفاع. واقعا آرسنال توی خط دفاع جزو یکی از بهترین تیم‌هاست. یعنی زوج سالیبا و گابریل شاید بشه بگیم بهترین زوج دفاعی حال حاضر فوتبال اروپا. اونها یه ترکیب خیلی خوب از هوش و ذکاوت و بازی با توپ سالیبا و قدرت و جنگندگی گابریل هستن و در کنار هم با درک بسیار بالایی که از همدیگه دارن طی این سالها و ثباتی که داشتن، یک ترکیب دفاعی واقعا استثنایی رو چیدن. در دو طرف آرسنال یه مدت مشکل داشت، اما پارسال با برگشتن یوریان تیمبر از مصونیت و عملکرد خیلی خوبی که نشون داد، چه تو بحث حمله چه تو بحث دفاع، سرعت بالا، هوش بالا و سمت چپ هم که خدمت شما عرض کنم مارتین لوئیس اسکلی واقعا خودی نشون داد با این سن کم و حالا تونستن قراردادش هم تمدید کنن. یکی از مهمترین قدم هایی که آرسنال توی این بازار نقل و انتقالات برداشت تمدید 2 تا از قرارداد بازیکنان خیلی جوان خوبی شده که انوانری و یکی هم مارتین لوئیس اسکلی که واقعا توی سن کم فوق العاده نشون دادن، مخصوصا لوئیس اسکلی که اون بازیش جلوی منچستر دیگه واقعا مثل بمب صدا کرد. و آرسنال از قبل خط دفاع رو بسته بود، اما خب دوباره بهش عمق بخشید و بازیکن مسکرای دفاع والنسیا رو گرفت. فصل پیش هم که کالافیوری رو گرفتن، یعنی گزینه‌های تعویض رو هم درست کردن. میایم خط جلوتر، هافبک دفاعی، یک نقش بسیار مهم در فوتبال. تو چشم هوادار حداقل خیلی نمیاد، اما واقعا کلید قهرمانیه.
بارسلونای گواردیولا که به اون سگانه رسید بوسکت رو داشت و گواردیولا فهمید که در منچستر سیتی هم باید همین کارو بکنه و اونا رودری رو پیدا کردن، کسی که بالاخره تونست اون نقش هافبک دفاعی محض رو که همه کار میکنه برای تیم گواردیولا رو ایفا کنه و گواردیولا یکی از اصلی ترین ستون‌های تیمش رودری بود و آرسنال هم اومد این کار رو انجام بده، یعنی اومد اون قدم رو تکرار کنه. خب پارتی واقعا اون بازیکنی نه، پارتی واقعا دفاع خوبی داشت، خراب کردن بازی حریف خوب بود اما نمیتونست خیلی بیلد آپ کنه، نمیتونست خیلی با پاسکاری تیم رو جلو ببره، نبض تیم رو نمیتونست در دست بگیره، اون کاری که رودری واقعا توش استاده، یعنی نبض بازی و سرعت بازی رو دیکته میکنه به حریف. و اما خب پارتی واقعا این ویژگی رو نداشت، اما یه هافک دفاعی صرف دفاع خوبی بود. دکلان رایس رو هم که گرفتن خب مجبور شدن یه خط جلوتر بازیش بدن. دکلان رایس هم اونقدر ویژگی‌های دفاعی بالایی نداره اما خب حمله توپ خیلی خوبی داره، بازسازی توپ خیلی خوبی داره، قدرت سرزنی بالایی داره با توجه به قد بلندش و اون نقش رو باز هم دکلان رایس نمیتونست بازی کنه، اما خب دکلان رایس نشون داد که ارزش اون کار رو داشته و اگه یک بازیکن خوب بیاد پشت سرش میتونه اون کار رو تکرار کنه و اینجا بود که آرسنال رفت و مارتین زوبیمندی رو خرید. مارتین زوبیمندی اگه بازیش تو رئال سوسییداد دیده باشید واقعا میشه گفت نسخه 2 رودریه، یعنی یه اسپانیایی دیگه که نبض بازی رو میتونه در دست بگیره، میتونه تخریب کنه، میتونه حمله کنه، میتونه حمله توپ کنه و واقعا کسیه که بازی رو میچرخونه برای آرسنال و آرسنال خرید خیلی خوبی داشت تو این منطقه و دقیقاً یک جورایی میگم همچنان هم واقعا تایتل این ویدیو باید همین باشه که کپی از رو دست استراتژی گواردیولا بود. البته وقتی میگم کپی دقیقاً این نیست که کاملا کپی کرده آرتتا استراتژی گواردیولا، نه، اونو برداشته اومده به سبک آرسنال بومی سازیش کرده و داره اون رو اجرا میکنه. با توجه به فصل سنگینی که تو پرمیر لیگ هست و باکسینگ دی که دارم و خدمت شما عرض کنم که رقابت چند جانبه آرسنال تو لیگ های مختلف مثل لیگ قهرمانان، اف ای کاپ، اتحادیه و لیگ اصلی، آرسنال نیاز به یک ترکیب میشه گفت تعویضی داره، یک کسایی که بتونن تو کل فصل بتونن پشتیبانی کنن با همون لول و کیفیت بالا، کاری که میگم تیم گواردیولا تا چند فصل اخیر انجام داد و اونا مثلا به پارتی که بود خب جورجینیو نمیتونست باز کار پارتی حتی انجام بده و بعد اونا توی جای از فصل کم می آوردن. آرسنال که فصل پیش نایب قهرمان شد تعداد شکستاش با لیورپول یکسان بود، هر دو 4 شکست داشتن، اما مساوی‌های زیاد کمر آرسنال رو شکوند و اونها هم ضعف گلزنی داشتن همین که گل می‌خوردن، چون یک جایی از فصل نمیتونستن پیش برن همه اون بازیکن‌های حرفه‌ای و اینجا بود که آرسنال الان این فصل به فکر این افتاده که خط دوم تیم رو هم یعنی اون بحث تعویضی‌ها رو هم چیز کنه و اونا کریستیان نورگارد رو گرفتن، هافبک با تجربه و کاپیتان برنتفورد که یک هافبک واقعا تراز باله و وقتی زوبیمندی نباشه حالا به هر دلیلی یا نیاز به سیستم چرخشی باشه اون میاد روی کار. راجع به دکلان رایس و اودگارد فعلا صحبت نمی‌کنیم، فصل پیش خودشون ثابت کردن، 2 فصل پیش خودشون ثابت کردن، بازیکن‌های ثابت شده یعنی جدید به ترکیب آرسنال اضافه نشدن، اما با اضافه شدن یکی مثل زوبیمندی پشت سرشون واقعا آزادی عملشون بالا میره، واقعا کارشون بیشتر میشه و اودگارد فصل پیش که فصل خیلی پرفروغی رو نداشت این فصل میدونیم که قوی برمیگرده و دوباره همه رو مبهوت خودش میکنه. میریم یه خط جلوتر. ساکا تکلیفش معلومه. مارتینلی هم همیشه بالا پایین داشته اما خوب بوده و تروزارد واقعا میتونسته اون خلاهای مارتینلی رو پر کنه. اما حالا بحث خستگی و مصونیت ساکا بود که توی بحران از فصل مصدوم شد و نتونست باشه و چیز شد و آرسنال اومد با خرید جنجالی میشه گفت جبران کنه و نونی مادوکه از چلسی رو گرفتن. بازیکنی که توی چلسی هم فیکس نبود و یه جورای تعویضی چلسی محسوب میشد، اما آرسنال با مبلغ نسبتا زیاد 50 میلیون یورو این وینگر رو به خدمت گرفت. سن و سالش کمه، واقعا میشه گفت یه سرمایه گذاری خوبه اگر بتونه واقعا اون عملکرد پرسرعت و بالایی که توی چلسی داشت رو تو آرسنال هم به نمایش بذاره و خب میتونه با توجه به اینکه هر دو طرف زمین بازی میکنه میتونه یه تعویضی خیلی خوب و حتی یه شروع کننده خیلی خوب به جای ساکا یا مارتینلی باشه. و میرسیم به میشه گفت مهره اصلی این استراتژی آرتتا برای قهرمانی
و اونم نوک حمله است، یه شماره 9 کلاسیک، کسی که نداشت آرسنال. یعنی گابریل ژسوس هیچ وقت اون گلزن با ثبات همیشگی نبوده. هاورتز هیچ وقت نتونست یه مهاجم نوک واسه، همیشه اون باید به عنوان فالس ناین یا ساپورتر بازی میکرد و کسی که تیم رو یه خط عقب‌تر باشه و بیشتر به عنوان یک هافک تهاجمی همیشه ما میشناختیمش و نتونست اون عملکرد رو به جا بذاره. فصل نسبتا خوبی داشت 2 فصل پیش، اما خب فصل پیش با مسئولیت هم گوال گردنش شد و داستان شد براش و آرسنال احساس کرد واقعا باید یه نفری باشه که همه کار بکنه توی حمله براشون، توپو بگیره، پرس کنه، شوت بزنه و گل بزنه، تعداد زیادی گل بزنه. کاری که میگم استراتژی گواردیولا انجام داد. وقتی هالند رو گرفت اونا تونستن سگانه رو بالاخره فتح کنن و بتونن لیگ قهرمان رو بگیرن و آرسنال به دنبال همچین بازیکنی بود و پیداش کرد. ویکتور گیوکرش که تو 2 فصل اخیر تو اسپورتینگ لیسبون واقعا خیلی استثنایی کار کرده، تو 66 بازی 68 تا گل زده، بیشتر از 1 گل در هر مسابقه و 17 تا پاس گل هم داده و نشون میده که این بازیکن هم حمله توپ خیلی بالایی داره، هم استیل واقعا قوی از لحاظ فیزیکی میتونه با مدافعای وسط تیم‌های مختلف درگیر بشه، اونم تو تیم درگیر توی لیگ خیلی درگیری مثل لیگ انگلیس. قدرت سرزنی بالایی داره و یک تمام کننده همه چیز تمومه. و بعد ببینیم آرسنال چی کار میکنه این فصل. واقعا ترکیبی که بستن ترکیب تیم قهرمانه، اونا همه چی دارن، خط دوم خیلی خوبی دارن و باید ببینیم آیا آرسنال میتونه بالاخره این طلسم رو بشکنه و قهرمانی و جام به امارات بیاره یا نه. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. تحلیل های بیشتر، اخبارات بیشتر و آیتم های فانی که قراره بعداً تو چنل داشته باشیم و از دست ندین. ممنون میشم که با سابسکرایب کردن و لایک کردن این ویدیو از من حمایت میکنید. روز خوبی داشته باشید. شب خوش.